نفر شد لایو ببینیم. 11 نفر خب خدا نگهدار. نداره میره بالا 130 300. شما شیان میخواید سلام علیکم شروع کنید که سلام بچه ها، حالتون خوبه؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه، دلتون شاد باشه، تنتون سلامت باشه. و من اول از همه خواستم یه تشکر خیلی ویژه کنم از همه یعنی طرفدارا و فن پیجا که از دیشب واقعا سنگ تموم گذاشتن، هم حمایت کردن، هم این که یه سری راهکار دادن و همه جا فراخوان دادن که کسی مزاحم تمرین روام جان نشه و تمرکزش به هم نریزه. من واقعا ممنونم ازتون. البته یه چیز بگم، روام اصلا آکادمی نیست، یعنی اگه شما میرفتین آکادمی هم خبری نبود. ما خونه تمرین میکنیم، الان هم تمرینمون تموم شد دیگه، اومدیم بیرون، میخوایم بیاین در خونه. تهران پونک نگم باش آدرس نمیدم. بعد عرض کنم تهران پونک بغلمون سوپریه. آره تهران پلاک 24 دیگه. عرض کنم خدمت شما که آره اصلا ربطی به آکادمی نداره. اگرم خواستید تشریف بیارید آکادمی، من در خدمتتون هستم. ورزشکاری پذیرایی میکنیم، یه چایی، یه ساق طلایی، چیزی با هم میخوریم به این صورت. ولی کلا خبری نیست آکادمی. ما خیلی وقته که دیگه خونه تمرین میکنیم از صدقه سر شما. من دیگه زیاد صحبت نمی کنم، میسپریم دست روام جان. اول از همه ازش بپرسیم کجا بوده، چیکار میکنه، جریان کنم با شما. خدا نگرش میخوای دستشو دستبم بزنم به فرمون نره. آره این شما این روام. البته من یه 7-8 تا سوال هست که بچه ها از من پرسیده بودن، من از روام جان میپرسم، ولی خودتونم میتونید بپرسید. 6 تاشو بیشتر جواب بدید. آره منم سلام میکنم به همتون، به قول شیهان به همرزمان و همه سامورایی هایی که دارن این لایو رو میبینن، مخصوصا خانواده ماکان که فکر کنم الان از 1440 نفر 1439 نفر ماکانیه. و خیلی دلم براتون تنگ شده، خیلی شدید. ببخشید یه ذره کم کارم، البته مهمم نیست به کم کاری که کم کنم، ولی درگیر موزیک و تنظیم و میکس و مستر و ترانه و ملودی و خلاصه کارا زیاد ریخته سرمون. قرار بود یه آلبومی این وسط باشه که حالا هنوزم داریم کار میکنیم روش، ببینیم چجوری میشه. یه آلبوم شاید طولانی باشه، شاید هم چند ترکی کوتاه، حالا معلوم نیست، جلوتر بهتون میگیم. سر این بود که یه مقدار نبودم و مشغول بودم. در خدمتی. خب بچه ها بریم سوال اول. من یکی از فن پیجا پرسید روام جان که چرا سیستان و بلوچستان هم برامون میاین کنسرت بذارید یا نه؟ اونجا که تاج سر مایید و فکر میکنم زاهدان کنسرت قبل از کرونا بود یا بعد از کرونا کنسرت داشتیم و چقدر ماهی، چقدر دوست داشتنی و همیشه توی ذهنم مونده و همیشه هم میگم درجه یکی ایشالله که فرصت پیش بیاد. الان با اون شرایطی که نمیدونم اونجا هست و اون گرد و خاک و آب و هوا و بی آبی و اصلا واقعا نمیدونم کنسرت گذاشتن اونجا درست هست یا نه، ولی امیدوارم شرایطی بشه که روی ماهتون رو ببینیم. چشم. مرسی. یه سوال دیگه این که روام جان کتابت کی در میاد؟ ای وای دست گذاشتین روی داغ دلم. به خدا انقدر دوست دارم این کتاب رو شیان، 30 ساله دارم میگم من کتاب چون کوتاهه، یعنی کمه هنوز شعرها و اینا توش، دوست دارم یه ذره حسه باشه، شعر بیشتر بنویسم، یه کتاب درست حسابی و در خوره شما بیاد بیرون. قولشو میدم تو. چشم. آره بچه ها من میخوام اینجا در حضور 1000 خورده نفر از طرفدارا آره عرض کنم خدمتون که
روحام هر موقع کتابش آماده شد، من هزینه چاپ کتابش رو من اینجا تقبل میکنم به عهده من. و یعنی هستی؟ آره هست. خب بچه ها ببینید، من گوشیم زنگ میخوره، مجبورم قطع کنم و میدونم یه سری مزاحمن. عرض کنم که موقعی که کار نوشتن کتاب روحام جان تموم شد، چاپش به عهده من اسپانسر میشم. شما که همیشه لطف خواهش میکنم کتابشو چاپ میکنیم، ولی یه امضا هم برای من بزنه روی کتاب داشته باشید. زنده باشید. خب این از این دیگه. سوال بعد 20 امتیاز میریم مرحله بعد. آره میریم مرحله بعدی. هر راهنمایی که کنم 5 امتیاز کم میشه. سوال بعدی، اصلا روم کجایی؟ اصلی ترین سوالی که بچه ها پرسیدن. گفتم الان کجا بودم. جواب قانع کننده. آقای عجب روم بگید عراق کنسرت بود، همونی که زنگ میزنه. آقا عراق کنسرت نمیذاری دیگه، یه جای دیگه وارد شد دیگه. آره. تو لایو دید جواب نمیدید. جواب نمیدید. عراق هم میام، شهر خودمه، با افتخار. چشم حتما. ببینید کنسرت واقعا دست خواننده نیست، یعنی ما انتظار میکشیم تا حالا تهیه کننده، برنامه گذار، کنسرت گذار، شرکت ها کنسرت رو اونجا برگزار کنن، ما هم با دلی گشاده و روی باز با عشق بیایم اونجا اجرا کنیم. واسه دست ما نیست به خدا، بگه نه کل ایران ما دوست داریم اجرا بزنیم. این هم هستی. مرسی. خب یه سوال دیگه این که بچه های گرگان از من خیلی انتظار دارن، توقع دارن، میگه آقا این گرگان هم بذارید، این کنسرت گرگان هم بذارید. بعد بچه ها یه چند وقت دیگه شاید من و روحام اومدیم گرگان، آخه میخوایم یه فیلمی بگیریم، یه کلیپی سامورایی تور تو جنگل‌های گرگان درست کنیم. بعد من با یه سری بچهای اینایی که فیلم‌های اکشن درست میکنن هماهنگم کردیم، تجهیزات و همه رو مجهز آماده کردیم، یه فیلمی اونجا بگیریم. فیلم خیلی سامورایی تور میشه، سناریوش هم نوشته آدم شد. بعد داستان شیام منو میکشه آخرش. جدی میگم. نه ما که جرئت نمیکنیم. حمله کردم به یه روستای همه رو کشتم و اینا. بعد نه ما جرئت نمیکنیم، ولی کلا لوکیشن نمیدیم، اونجا یه فیلمی میگیریم. ولی خب میایم گرگان هم میایم. گرگان اتفاقا اجرا داشتیم آره ولی نشد. موکول شد به بعد از محرم فکر کنم. درسته. خب اینم سوالی بود که بچهای گرگان پرسیده بودن و میخواین یه 2-3 تا سوالم اینجا ما بخونیم ببینیم دیگه. شهرها رو روحام جان گفت دیگه، دست من نیست، دست خودت، مثلا مؤسسه است، اونا هماهنگ میکنن میارن. حالا هی بمیسین اصفهان، شیراز، مشهد، بابا میایم همه جا میایم. آره یه چند تا سوال اساسی بنویسید. عمرن سوال اساسی بپرسن یعنی ما خب حالا خاک سپاری من که خب خیلی اساسی بود، دور از جون بابا. چشم اصفهان هم چشم، شیراز هم چشم، اونجا هم چشم، همه جا چشم میایم. میگن چرا با گوشید لایو نمیذاری، استوری نمیذاری؟ من با گوشیم نمیذارم، با تبلت میذارم. سوسماس من دیدید که نمیام یکم انقدر میام که دیگه حالتون بد شه. تیشرت هم آماده است، حتما خبرشو میدیم بهتون تو تعطیلیا بگذره. چرا پیش امیرم میرم، بودم پیشش تازگی ها برای کارا، پیش همین خیالتون راحت. دیگه امیر کو؟ امیر یه لحظه آورده بودم نیستش. امیر رو قرنم کجا؟ سوال فکر نمی‌کنم شیان نه دیگه سوالا تقریبا تکراریه. آره سوالا تقریبا تکراریه. خب اینو فقط بگم که یه سری کار خفن آماده کردم، سبک و کلن خودم به شخصه برای خودم عوض کردم، حالا کار دلیه و مطمئنم که
یه ذره براتون، یه ذره که نه خیلی عجیب میشه براتون اگه گوش کنید کارا رو، ولی خیلی خفنه. یعنی واقعا کارهای خیلی خوبی آماده کردم که به زودی پستشون رو میذارم توی یوتیوب که فکر نمی کنم، ولی اینستا میذارمشون حتما. اینم از من حرفم تموم شد. خب یه حرف به خانواده ماکان بزن. نوشته قار خوش میگذره. آره بعد نیست یه ذره زمستونا سرده. آها یکی نوشته بود که چند روز پیش به من پیغام داده بود که از روحام بپرسید که چه بازی کامپیوتری میکنه، چه فیلمی رو میبینه و چه کتابی میخونه. این 3 سوال رو ازش بپرسید. بازی که الان هاگوارتس رو دارم بازی میکنم، اونایی که بازی میکنم میدونن. اگه الکی هم پرسیدی که یعنی نمیدونی دیگه پرسیدی. دیگه گاد آف وار اون جدیدا هرچی اومده رو دارم بازی میکنم، اسپایدرمن اینا. فیلمم که فیلم خوب همه چی میبینم، فیلم سریال همه چی میبینم، هیچ گاردی هم ندارم به هیچی. هنر رو باید همه چی رو تست کرد، یه انگوش زد به همه چی تست کرد، تیست کرد. او مای گاد. دیگه سوال سوم چی بود؟ دیگه اینکه بهترین کتابایی که میخونی تو چه مایه؟ کتاب حقیقت جدید بگو. جدید کتاب زیاد وقت نکردم بخونم، ولی کتاب فلسفه هابز جدیدن یه ذره خوندمش، باحال بود. همین دیگه چیزی جدید نخوندم. بیشعوری خوبه کلا، خیلی واجبه. این کلا حرکت بیشعوری خوبه. بیشعوری کتابش خیلی. آها کتابش خیلی. بیشعور نباشیم و کتاب باشیم. آره داره بیشعور نباشیم. آره همین اینم کتاب. خب هری پاتر هم تازه دیدم، جو هری پاتر هم گرفتم میذارم، ولاگ هم میذارم. چشم بذار شروعش از کجا ولاگ بگیرم من؟ کنسرت شروعش ولاگ پیام. بچه‌ها یه بچه‌هایی که زنگ میزنن که لایو قطع بشه، میخوایم من شماره‌شو استوری کنم علنی بشه؟ زنگ نزنین لایو قطع میشه. خب یه چیز دیگه این که روحام توی دوباره کی تامیشی گیری میکنه؟ اینو البته من باید جواب بدم. چشم من سعی میکنم توی همین ماه یا شهریور یا نیمه اول مهر ماه دوباره کلی تامیشیگیری خفن از بریم ترکیبی ها دیگه تامیشیگیری های تکی نزنیم، بریم ترکیبی بزنیم. ببخشید من این باد کولر مستقیم میخوره به چشم و چشم اشک میاد. این خوب شد؟ آره الان خوبه. آره چشم اشک اومد الان اوکی شد. آره تامیشیگیری هم ما سعی میکنیم توی 1 ماه اخیر حتما تامیشیگیری بذاریم با روحام، یه چند تا حرکت خفن دیگه هم از خودش ببینیم و ساده باشه حال نمیده زیاد. آره بچه‌ها ساده، بالاخره این فولاد اونم هستیره میزنه، این کارا هم هست. یه حرکت خفن بزنیم که ترند بشه تو یوتیوب بهتر. یکی هم روام بچه‌ها هدیه‌ها رو چیکار کنن؟ هدیه‌های تولد رو اگه بگی همه رو بدم من حاضرم همه رو بگیرم. نه واقعا هر هفته وانت بگیرم. گفتم شیان چون اینجا واقعا باشگاه هم جا نیست، هم شروع میشه مزاحم کار بچه‌هاست. همه رو من استوری هم گذاشتم که لطف دارید به من خیلی هاشو تحویل گرفتم. بچه‌هایی که حالا میفرستن دفتر اونجا چه بهتر، اونجا راحت‌تر تحویل میگیرم من. شرکت آوازینا اگه بفرستید هم امتره، البته که پیش شیان هم همینطور، ولی میگم به خاطر شلوغی باشگاه اذیت نشن بچه‌ها، میگم بفرستید اونجا که راحت تر باشید. من اونجا آوازین رو تحویل میگیرم. دمتون هم گرم، اصلا تولدا میتره کنید دیگه، هیچی نمیتونم بگم، واقعا ازتون ممنونم. طرفدارا میگن سال به 2 قسمت تقسیم میشه، نصفش کلا آماده میشیم و خرید میکنیم برای کادوهای روحام، اون نصف دیگه هم برای امیره. آره تولد من تموم میشه برای امیر شروع میشه. آره بچه‌ها من یه پیشنهاد بدم، خیلی از من سوال میکنید که برای روحام تولد چی بگیریم. آخه
چی بگیم ما خجالت میکشیم، مثلا من ارد بدم اینو بخواید بگیرید زیاد حرکت خوبی نیست، ولی یه پیشنهاد میدم، بذار خود روحام هم الان اینجا نیست، بذار پشت سرش یه پیشنهاد میخوام بهتون بدم. بیاین پولاتونو جمع کنید، یه دونه شمشیر سامورایی خفن از اون ژاپنیا شناسنامه تیزا شینکن روحام خیلی دوست داره. البته من سفارش دادم براش و همین روحام همه چی دوست داره. روحام همه چی دوست داره کلا، ولی یه دونه از اونایی که کلا شناسنامه داره اصیل، اسبو نصف میکنه. آره اسبو نصف میکنه، کیکشو خودش نه نصف میکنه همه رو. یه دونه از اونا بگیریم، پولاتون رو جمع کنید، خوب بگیرید دیگه. آره مثلا این کفش میگیرین، ساعت میگیرین. شوخی ها اینا. ما بچه بودیم برای اون پارچ و لیوان می آوردن، یادته؟ تازه پارچ لیوان پتو می آوردن، مثلا مینداختیم رو خودمون، یه ببر بود نصفشم تا صبح خوابمون نمیبرد. این ظرف میوه خوری مثلا. آره به درد ما ساعت دیواری آخه. من حالا اینا که شوخی بود، ولی خونه خیلی دوست دارم. خونه برام بخرید. خونه بخریم بچه‌ها، بیا پول جمع کنیم برای روام یه خونه می‌خریم. پنت هاوس هم اگه باشه با استخر بد نیست. یه دونه اونجا دارم میبینم، اون به نظرم خوبه. اون بالا طبقه بالا، آره اتفاقا روبروش هم ویو میخوره کل تهران زیر پات. آره اونم قشنگه. 300 سال تولده باید پول جمع شد. نه بابا بچه‌ها شما 70-80 هزار نفرم که باشی اصلا میگیم 100 هزار خیلی خجالتم میدن همیشه. نفری 1 میلیون تومان 100 هزار تا تمومه، جدی میگم. حالا بچه‌ها بعضی موقع اینو جدی میگم، حالا کسایی که با شما در ارتباطن مثلا بهشون میگید واسه کادو و اینا که خیلی خجالت میکشم، همیشه اینو جدا دارم میگم. حالا یا خود شیهان بعضی موقع ازم میپرسه که چیکار کنیم، بچه‌های بهم پیام میدن، میگم خدا اصلا روم نمیشه، ولی باز برای این که این همه لطف دارید و میدونم پول جمع کردید به خاطر اینکه جای اشتباهی حالا هزینه نشه و پولتون هدر نره، من راهنمایی میکنم. حالا یا شیهان یا بچه‌های دیگه که از اقوام هستن در ارتباطن، من بهشون میگم دمتون گرم. وظیفه‌مونه این حرفا چیه؟ قطعاً آدم وقتی کسی براش ارزشمنده، حتی اگه یه شاخه گلم بگیره دوست داره که طرف مقابلش بپسنده، حتی اگه بخواد هزینه هم کنه، یه موقع مثلا برای تولدی یا هدیه یادگاری کادویی چیزی بگیره، دوست داره که طرف مقابل خوشش بیاد. مثلا فکر کنین برای یه پسر بری مثلا شما یه دونه کفش پاشنه بلند زنانه بگیری، مثلا جور در نمیاد، باید طرف مقابلم بپسنده. اینکه من خودم بعضی موقع از فیوریت های راهامو میشناسم، از من سوال میکنن، ساز رو گفته بودم، یه مدل ساعت رو گفته بودم، این بازی کامپیوتری که خب چون خودم میرم باش بازی میکنم بیشتر دو طرفه بوده، به خاطر خودم گفتم اینطوری. ولی خب مرسی بچه، دمتون گرم واقعا. یه دونه دیگه، یه سوال دیگه هم بود که اونم حواسم بود بپرسم. 2000 نفر. دیگه روام از ما ناراحتی؟ من غلط بکنم برای چی؟ تا حالا دیدین من ازت ناراحت باشم؟ چه سوالی؟ دوره‌گرد بخون صدام اصلا در نمیاد. چند روز واقعا رفلاکس معده اذیت کرده، اصلا صدام در نمیاد. معلومه. روحام باید بخون. این ملودی داشت. بچه ها دیگه این آره خوندن تو اونم توی لایو خوندن یه مقداری سخته دیگه، اذیت میشه. من خداییش تو بدترین شرایط یه اجرا بود که کامل من یه خروس بودم، رفتم کامل خروس، یعنی
یه اجرای ارگانی بود، همش امیر به امیر من میگفتم امیر بخون، من اصلا نمیتونم و دیگه قشنگ میزدم، خروسک بود کامل، سرماخوردگی شدید. آها، شما مثلا غذاتون، نوشیدنیاتون اینا متفاوته که مثلا حواستون بیاد پنجره‌تون، صداتون؟ اجرا داشته باشیم نمیخورم ولی کلا میخورم همه چی، ولی آب زیاد میخورم که به شوره ببرم. الان هم میتونم بخونم ولی به کیفیت اونجا نیست. آره، مثلا شاعر میگه که نمیخواستم ببینیم تو این حال بد، بازم این خونه بی تو منو دور کرد، نگفتی که وجب به وجب شهر و من میگردم تو نباشیم مثل یه دور گرد. این هست. عالی بود، عالی بود بچه ها. من مجانی اومدم کنسرت کیفیت رو ببین. کنسرت نسبت ولی آره یه خط. عالی بود، عالی بود. شما صدات همه جوره خوب و با کیفیت. آره، ما تون صدای خودتو دوست داریم رام جان، اصلا ربطی به اون آهنگی که روی صدات داره نیست، صدای خودت واقعا لذت میبریم. یه هندی هم براتون آماده کردم، یه هندی براتون بخونم بعدن توی اینستا عشق کنید. ایول. با یه هندی من ارتباط گرفتم، خواننده بود، بعد بهش گفتم که یه ملودی من ساختم، یه شعر روش بنویس واسم. گفتش که من خواهرم میدم یه کاری بخونه، شما مثلا ملودی رو جابجا کنید. آقا خواهرش ملودی رو خون فرستادین واسه ما، این بنده خدا هندیه افتضاح. گفتم من اگه تو هندوستان بودم الان که ساعت هیچ میزدم این چه ملودیه. من ملودی هندیم از اون قشنگتر بود، خودش گوش کرده بود که خداییش این بهتر. حالا هندیه رو میخونم یا کار خودم رو ترکیبی میزنم باشه، یه هندی بهتون میدم عشق کرده. بچه قبول دارین روام خیلی با استعداده، نه فقط توی موسیقی ها، یعنی توی حالا هر هنری که هست دوست داره که تر و توش رو در بیاره. چیه شما الان بهش بگو مثلا رام فلان سبک نقاشی، قطعا 2-3 تا نظر شخصی خودشو داره که کارشناسیه، میشه روش حساب کرد. به نظرم امپریالیسم در واقع در دوره اسمم تثبیت هستم گرفتم از اون موقع، کش سر اینو هم بذارم کنار دیونم. ای کش موی منو گرفتی، من موامو جمع میکردم اینجا میبستم. بهتون اتفاقا خیلی میاد این مدل. جدی میاد بهتون. بچه این کش مومو یادگاری میدم به روحام. من با روحام میخواستیم بریم یه سفر، به اتومو و سشوارم رو نیاوردم دیگه کنسل شد، اگرم میرفتیم با هم دیگه. آره اینطوری. آره واقعا روحام با استعداد به دنیا اومده. استعدادتون به دنیا اومد، بفرمایید آقای. میگه به امیر زنگ بزن توی لایو. حالا الان خوابه امیر، الان خواب. البته امیر خواب نداره، یا تو باشگاه یا تو باشگاه یا تو باشگاه خواب یا تو باشگاه. مرسی که سیبیلاتو زدی، حالا که اینجوری گفتی بلند میذارم. دیگه غذا نمیتونستم بخورم وگرنه نمیزدمشون. باید واسهش لورد راپه پرده باز کنی بخور، بعد دوباره پرده رو بکشی یه سر من بالا. میذاریم چشم، هم استوری میذاریم هم لایو میذاریم، سورپرایز داریم براتون. اصلا اجازه بدید تموم بشه تعطیلی یا بذارید ببینید که چی کار داشت میکرد. پشت صحنه ای دیدم که آره. خب فکر میکنم سوالا رو دیگه جواب دادم. بچه ها اگه کسی سوال خاص دیگه ای نداره دیگه ما لایو رو قطع کنیم. من بازم
تشکر میکنم ازتون، همراهی کردید و طبق قولی که دادم براتون استوری میذارم، فیلم میذارم براتون، کلیپ میذارم. یه موقعی که روحام داره تامشه گیری میکنم فیلمشو میذارم. شمشیر روحام هم 40-50 روز دیگه میرسه. اون شینکنه بچه دیگه واقعا نباید اذیتش کنید، خیلی تیزه این شینکنا، نمیبره که اینا بگیره قطع میکنه. آره دیگه نباید اذیتش کنید، اذیتش کنید دیگه یعنی همه کنسرت ها میارم یا دست گرجی میدم یا دست آقای کاشانی. دیگه خودتون دیگه اینجوریه. بعد سر اونم یه لایو میذاریم، اصلا میاریم شینکنه رو تستش میکنیم، ببینیم یه کاغذ میگیریم اینجوری مثل تیغ صورت تراشی میبریم. میخواید ریشاشو با اون کوتاه کنیم؟ من موهامو با شینکن زدم، خیلی باحال. دیدین دیگه فیلمش هست اصلا توی پیجم هست. آره دیگه اگه سوالی ندارید من بازم تشکر میکنم ازتون، مرسی که همکاری کردید، مرسی که البته میگم آکادمی بریدم مشکل نداره، میخواید برید هر روز برید آکادمی، ما که نیستیم اونجا، ولی در کل دست همتون درد نکنه. دمتون گرم بچه‌ها، دمتون گرم. اینجوری خیلی بهتره، اینجوری قطعا همه راضی ترن و مطمئن باشید یه تایمی گیر بیاد یه فضایی رو هم آماده میکنیم. بعد حالا شیان البته یه راه دیگه هم هست، میتونیم مثلا تو باشگاه هم باشیم ولی مثلا شما هماهنگ کنید که حالا تعداد خیلی کمی که هم ساختمون اذیت نشه. آره. چون خیلی به مشکل خورده شیان سر این داستان، همین که اهالی ساختمون تذکر دادن چند بار هم سر و صدا میشه، هماهنگ کنن خودشون. تو باشگاه هم انشالله میذاریم برنامه کوچکی برای عکسی، دیداری، جایی چیزی. آره. هماهنگیش با خودشیه. اگه بچهای خوبی باشی اصلا میگم براتون صندلی بذار شما بشینین، روهامون جلو تامیشه گیری کن. حالا تو خود باشگاه نه ولی همون تو هول میشم میزنم، یکی رو میزنم، شمشیر در میره، خون ریخته، مثلا سر یکی رفته این بعد دستاشو دراز کرده، روحام تو رو خدا. آره نه همون بیرون باشگاه داخل راه رو اگه هماهنگ بشه چشم آره. ان شاء الله میبینیم. بچه‌ها من حالا یه فکری میکنم یه برنامه میچینیم، یه تعداد محدودی از بچه‌هایی که یوتیوب روحامو سابسکرایب کرده باشن از بین اونا انتخاب میکنم. و بچهای خوبی هن، هدیه های خوبی خریدن، از بین اونا انتخاب میکنیم میاریم دیگه. چی از این بهتر؟ وزن میکنیم هدیه ها رو. آره وزن کشی داریم اونجا. نه بابا فردا میرن قلب سنگ میریزن تو پاکت میارن تقدیم میکنن، بعد اون گل مثلا سنگینه 30 کیلو وزن. آره باز میکنیم اینو مثلا توش کشموه. اینطور. خب دیگه خدا رو به شما میسپاریم، شما رو به خدا میسپاریم، روحامو به شما میسپاریم. خوزستانی‌ها دارن اتفاقا خدا رو کولت ضرب المثل دیگه همون. پس هست همچین چیزی هست. خدا رو کولتون. دمتون گرم، عاشقتونم. این از من، خدا نگهدار همگی. خیلی خوشحال شدیم بچه‌ها، بازم منتظر استوری و کلیپ و پست و لایو و نه فقط از طرف من سعی میکنم روحام خودشم بذاره. اصلا بچه‌ها سری بعدی من زورش میکنم، چی میگفتی، از تو قارش میارم بیرون با گوشی خودش میگم لایو بگیره. خوبه اینجوری؟ آره. بعد حالا اگه حالا امیرم بود که چه بهتر، اگه امیر حالا باشگاه رو تونست از باشگاه فرار کنه، اگرم نبود که بعید میدونی. آره ولی چشم من هواتون رو دارم من بیشتر طرف شما هم دارم. آره میبینیمتون، مراقب خودتون باشید بچه ها، زیاد بخندید، هوای همدیگر داشته باشین، دست هم ول نکنید. خدا حافظتون.